خب ما یه دونه خونه رو برقکاری کردیم در مورد فیوزهای شوان. نگاه کنید، شوانهای آبی در اسم اینا حساب می‌کنید. نگاه کنید، محافظ جان رو قطع می‌کنیم. لامپ اتاق خواب، آقا ایلازه بزن، لامپ اتاق خواب قطع شد. این محافظ جان وصل، لامپ اتاق خواب وصل. حالا اتاق خواب نه، منظور که لامپ روشناییه. حالا ما برمیگردیم اینجا، کل فیوزهای ما همه خاموشن. نگاه کنید همه خاموش. بعد الان میذارم پایین. خب علت چیه؟ محافظ جان وصل، کل فیوزا قطع، ولی لامپمون روشنه. بازم داره تکرار میکنم، شوانه آبی. حالا آقا اونی که فیوزی که چیز بود اشکال داشت، من بگید فیوز رو نگاه کنید، فیوز در حالت آفه. نگاه کنید آف، در حالت آف، ولی هنوز لامپای ما روشنه. مشکل از خود فیوزه. نگاه کنید، اطلاع داشته باشید. نگاه کنید، فیوز از دو طرف داره به هم راه میده. نگاه کنید، این خیلی، یعنی یه چیز عجیبیه داخل ساختمون. کل محافظ جان وصل، کل فیوزا قطع. فیوز با این که قسمت آف هست ولی بازم داره، نگاه کنید لامپو. این از این. با تشکر.